دیگه سیگار نمیکشید. قهوه بخوره؟ بله. ماریا لطفاً قهوه بیار. پس داری به وظایفت عمل میکنی؟ چه وظیفه‌ای؟ همین که نذاشتی سیگار بکشم و اجازه دادی قهوه بخورم. هرچی شما اسمشو بذاری. دیگه نمیذارم سیگار بکشید. حالا چرا داری میری؟ آخه گوشیم تو اتاقم مونده. اگه دانیال زنگ بزنه خب موقع کار کی اونقدر فرصت داره که وقتی یکی زنگ میزنه همون موقع جواب بده؟ وای من میترسم. از چی میترسی؟ که عادت کنم به اینکه اینطوری نظری سیگار بکشم. سیگار رو از دهنم دراری و بندازی توی سطل آشغال. به دیدنت، به کنارت بودن. من که همینجام کنارتون. خب اینجا داری کار میکنی. معلوم نیست که عصبانی بشو و نذاره بیایی. تو هم استعفا بدی و بری. هیچ جا نمیرم. اونم نمیتونه جلو ما بگیره. ببخشید داداش، شرمنده. مگه کوری؟ به نظرت من کور میام ها؟ وقتی چراغ سبز شده ماشین تو تکون بده دیگه. ادب نداری با خانم‌ها درست حرف بزنی؟ تو ادب داری با مردا درست حرف بزنی؟ خودتو مردم میدونی؟ یه ذره خجالت بکش. چرا بحث میکنی برادر؟ تقصیر شماست دیگه. من شبیه برادر شما؟ یه نگاهی به سنت بکن، برو ببینم. برو دخالت نکن.